شما اینجا وایسادید، من داخل دنبالتون میگشتم. هوای تازه رو دوست دارم، واسه همین اومدم بیرون. دیگه چی دوست دارید؟ چیز خاصی نه، فقط چیزای خوب رو دوست دارم. راستش یه آدمایی هستن که همه ازشون خوششون میاد. یکی شمایی. به هر حال شما میخواید کار کنید؟ کار؟ آره، تو شرکتم یه پست خالی دارم، راحت میتونید پیش ببرید. آخه فعلا یه دوره آموزشی دارم، اون که تمام بشه راجبش فکر میکنم. راستی الینا، اون ناشناس دیگه بهت زنگ نزد؟ نه دیگه زنگ نزد. شما راجبش چیزی فهمیدی؟ شما کاملا درست میگفتین. اون با حنا در ارتباط بود و هر کاری که کرده به گفته حنا بوده. الینا، من فکرشم نمی کردم که حنا تا این حد میتونه پیش بره. حالا؟ به هر حال اون دیگه با من نیست. من تصمیممو گرفتم. شهزاد، تصمیم به این بزرگی به این راحتی نگیر. یه خورده بیشتر فکر کن. چه فکری الینا؟ من با اون زن نمیتونم بمونم. خدا رو شکر که ازش بچه ای ندارم، وگرنه تصمیم گرفتن برای این موضوع خیلی سخت بود. اما دیگه نه.